صبحتان بخیر. شما بیننده برنامه صبح و زندگی از شبکه جهانی آریانا هستین و خدا کنه که صبح بسیار عالی را تا این لحظه آغاز کرده باشین. هموطنان عزیز ما که به طرف کار و وظیفه خود رفتن یا هم در حال رفتن به طرف وظیفه هستن، یک روز پر از موفقیت برتان تمنا دارم. دقیقاً رستم جان، نگفته نمونه که مهمان عزیزی را هم با خود می داشته باشیم که پیشتر هم بر بیننده عزیز ما به معرفی گرفتم. جناب آقای یوسف رویان هستم، با ما از طریق اسکایپ از لندن همراه ما وصل میشن و در ارتباط با دنیای سینما و ای که خودشان چگونه وارد عرصه سینما شدن، صحبت‌های خوبشون هم می‌خوان شریک بسازن که خودشان هم یک نقشی داشتن در فیلم مردار قول است. فیلم مردار قول است خود دیدی هدیه؟ بله بله دیدم. چقدر فیلم عالی است، چقدر صحنه‌های جالب داره، چقدر خوشایند است، چه کوچه پس کوچه شهر کابل، یعنی کابل گذشته رو به نمایش گذاشتن. بله واقعا خیلی زیبا از جمله فیلم‌های بسیار تاریخی افغانستان است که واقعا همه مردم افغانستان، اکثریت مردم ما دیدن این فیلم را. پس خوب است رویا جان که صحبت‌های بیشتر با مهمان ما خود داشته باشی. بله جناب آقای یوسف رویان همین لحظه وصل شدن همراه ما هستن از طریق اسکایپ. سلام آقای رویان، وقت شما بخیر، خوش آمدین و صبح زندگی. سلام رویا جان، صحت شما خوب، خدا کنه روز خوش داشته باشین و ای آغاز روز بر شما و دوستان شما و همکارای تخنیکی شیره دست آغاز بسیار خوب میدون و از طریق شما برای فامیلای عزیزم و هموطنای عزیزم در کابل سلام های گرم خود تقدیم میکنم. شما زنده و سلامت باشین، تشکر. اینجا همکارم همگی به شما سلام میرسانن و صبح بخیری براتون دارن. البته صبح ماست، نیفهم که اونجا چند بجه هست. حال ساعت مخ ساعت صبح است. آها خواهد، شما هم دیگه صبح تان است دیگه. صبح شما هم بخیر باشه، همکارم اینجا بر شما هم سلام میگن. آقای رویان بیاین در ارتباط به دنیای سینما کمی گپ بزنین. خب همگی شاید در ارتباط به شما معلومات دارن و تا حد شما را میشناسن، اما ما بازم میخوایم بفهمیم که آقای رویان از چه زمانی وارد عرصه سینما شدن. ما از سن 7 سالگی به سینما آمدم از طریق آریانا فیلم که مدیریتش به دست انجینیر صاحب لطیف بود. بعد از ختم تحصیلات وارد تلویزیون ملی وقت شدم که اولین فیلم افغانی که در تلویزیون نشر شد به نام زن که انجینیر صاحب لطیف دایرکت میکرد و نوشته مختار جوبین بود. من در اون نقش بازی کردم که طفل بیش نبودم. یعنی اولین فیلم تلویزیونی را ما نقش بازی کردیم که در زمان ترکی تلویزیون وقت که آغاز شد یا اولین فیلم به نام زن ساخته شد، ما در اون نقش برجسته داشتم و روی هم دفتر فیلم های بسیار زیاد کار کردیم و با انجینیر صاحب لطیف هم کار بودیم، شوتین اسکریپت نوین شکل ما اون دایرکتر بودیم. بلاخره که بعد از ختم تحصیلات رسما در تلویزیون ملی وصفت کارگردان ایفای وظیفه کردن که برای رنگین کمان پیش می بردیم، برنامه روتین ما بوده. بسیار خوب. و با ساختار فیلم های کوتاه دست یافتم که نوشته آرون یوسف شد معروف قیام بود و بعد نوشته خودم که اولین فیلم بزرگ ما به نام عوض بود که یاسمین یارمل، اموین مروت، می بخشیم اموین پاییز نقشه مرکزی کار کرده بود. بعد از اون فیلم گذشت بود که یک فیلم بسیار کلان بود که در مزار شریف ساخته شد در وقت دوران نجیب، او رو دایرکت کردم و نوشته کردم. بعد از قطرات بیرنگ نوشته کردم و دایرکت کردم. زمان مدیر عمومی افغان فیلم بودم که فیلم های مستند نظامی رو بسیار زیاد دایرکت کردم و فعلا در لندن هستم که فیلم آینده را ساختم در لندن و فیلم دختر افغان تهیه کردم در اروپا و افغانستان آخری اثرم بود. دقیقا، بسیار خوب. آقای رویان چه فکر میکنین با این همه فیلم هایی که داشتین، با این همه نقش هایی که شما در فیلم داشتین، کدام فیلمتان نابترین و تابترین خودتان میدانین؟ والا باید کارگردان یک اثرش از اثر دیگهش کنه بهتر باشه. من اثر آخری خود فیلم دختر افغان بود با سیمبیلو بسیار قوی ریخته شده بود و با دیالوگ های بسیار قوی ریخته شده بود، لوکیشن ها و ساوند و موزیک ساوند و ساوند افکت و اینا بسیار پروفشنال ریخته شده نسبت به کارهای اولی خود خارق العاده می‌بینم.
آقای رویان، بیشتر کدام موقعیت ها یا کدام نکته ها را در فیلم هایتان انتخاب میکنین؟ بسیار رومانتیک باشه، احساسی باشه، جنگی باشه، یا فکر میکنین که موضوعاتی که بیشتر به جامعه افغانی ما ربط داشته باشه را انتخاب میکنین؟ کدام ها بیشتر برتان خوشایندتر است که بالایش کار کنید؟ دولم برای یک کارگردان باید استایل خودی یا سبک خود داشته باشه. هر کارگردان نمیتونه که جمع کنه به هر استایلی که دلش بخواد. باید استایل خود همه استایل ما زندگی از زیباشناسی است. ما همیشه کوشش ما خود صنایع بسیار زیبا را، ولو که صنایع بسیار تراژدی است یا صنایع بسیار پیش پای افتاده است یا صنایع بسیار چرک و چتل است، مگه ما از زوی زیبا با دیالو که پرمانا او را تصویر برداری میکنه. سایل همه چیزی هست لطیف هم تایید میکنه که سایل رویان کس نداره و سایل از یک سایل زیبا پسندی هست. ما کوشش میکنم که زاوی بسیار زیبا هنرپیشه خود انتخاب کنم، چرا که هنرپیشه هر انسان شش زاویه داره، زاویه خوب و زشت داره که شش زاویه داره تر باید بفهمه که از کدام زاویه کنم هنرپیشه را فیلم برداری کنه که در نقش خود بیخی 100% اوکی باشه. اینا نمیتونه که هنرپیشه را از زاویه فیلم برداری کنی که زاویش مثبت است و خود نقش هنرپیشه منفی است. این باید کارگردان فهمد. ما اکثرا فیلم های ما در چوکات رومانس و در چوکات آبا میچرخد. بسیار عالی، بسیار عالی. و آقای رویان، میشه در ارتباط به این بگو این نظر به ای که در افغانستان ما میبینیم که بسیاری از امکانات از سینماگران ما اصلا با امکانات دسترسی ندارن، حالا در لندن چگونه است؟ افغانه مقیم در لندن که در عرصه سینما کار میکنن چقدر حمایت از طرف مسئولین در لندن صورت میگیرن؟ سینما در دنیا از نفر دوم سپورت نمیشه. سینماگرا در پرودکشن های شخصی هستن، در این دستر آخر دنیا این رواج هست. مگم در کشورهایی که تهاجم فرنگی در وقت باید دولت خاطر رشد فرنگ سینما را سپورت کنه. بدبختانه که در کشور ما سینما دست کم گرفته شده. تاجر فرنگ بیگانه آنقدر زیاد است که سینماگرای ما دستایشان در عقب بسته هستند، نمیتونن کمک شوند. چرا که وضع اقتصادی بسیار ضعیف است. یک سینماگر پول کار دارد. مگر سینماگرای ما به خاطر فکر کنند که فیلم بسازند، به خاطر جامعه خود زیادتر فیلم فکر میکنن قیمت فستیوال برن. یه خودش یک مرض روانی است. هر وقت دایرکترهای ما کوشش کردن که خودشان فیلم بسازن برای جامعه خود فیلم بسازن و این مرض کشتنده سرطانی را از مغز خود دور کنن که ما بریم در فستیوال ها و اینا خود موفق بدانن برای جامعه خود و فرنگ و تهاجم فرنگ بیگانه را خونسا کنن و خود موفق شدن که در تلویزیون ها فیلم های خود ما باشه، سریال های خود ما باشه. دقیقا. و ما میتونیم که بگوییم که ما اینال رای خود پیدا کردیم، فیستیوال از خود ما داشته باشیم، جشنواره از خود داشته باشیم. جشنواره که گذشت به نام لاجورد ما بسیار افتخار کردیم، هرچی که ما سن نداشته باشیم و یه اثر خود ما کاندید نکرده بودم، مگم یک گام بود در تاریخ سینما که از طرف افغان فیلم نهاده شد. این گام بسیار پر از افتخار بود. مگر یک نقصه که فستیوال داشت که نام این فستیوال لاجورد یک مانا نمیداد در فستیوال، چرا که فستیوال فستیوال ملی میباشه، نام باید ملی باشه، نام باشه که ارزش از اون کس عجز زده نتونه. اینو در مارکت لاجورد قیمت شخص قیمت خود داره. تشکر، تشکر آقای رویان، سلامت باشین. انشالله که همچنان توجه بیشتر در عرصه سینما در افغانستان صورت بگیرد تا که همه هنرپیشه های عزیز ما بتانند که با امکانات خوبی در عرصه سینما اونا هم روبرو باشند. زنده و سلامت باشین آقای یوسف رویان، از اینکه امروز دعوت ما رو پذیرفتین و با ما همراه بودین. وقت خوش برتان میخواییم. خدا نگهدارتان.
نخبه شما و تشکر از همه شما که برای وقت دادید از صحبت کردم که پیرامون سینما با حکمت زیاد صحبت کنم وقت نداری میگه یار زنده و صحبت باقی انشاءالله تا در برنامه دیگه انشاءالله سلامت باشین خدا نگهدارتان سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه های ما هستید. اگر می خواهید برنامه قبلی ما را ببینید، اینجا را کلیک نمایید. اگر می خواهید برنامه بعدی ما را ببینید، اینجا را کلیک نمایید. و اگر می خواهید به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید، پس اینجا را کلیک نمایید.